ما در درس قبلی درباره ازی صحبت کردیم که فرقان هیچ وقت نگفته که تورات شریف، زبور شریف و انجیل شریف منسوخ شده. حتی یک آیت هم موجود نداره که این گپ گفته باشه. امروز ما درباره ازی صحبت میکنیم که قرآن پس درباره تورات شریف، زبور شریف و انجیل شریف چی گفته و من شما را به این درس خوش آمدید میگم. ما در قرآن درباره کتاب‌های دیگه چند امر می‌بینیم. اولین وقتی که سوره 4 آیه 136 بخونین چنین میگه: ای مسلمانان، ایمان آورید به خدا و پیامبر او و آن کتابی که فرو فرستاده است بر پیامبر خود و آن کتابی که فرو فرستاده است پیش از این، و هر کی کافر شود به خدا و به فرشتگان او و به کتاب‌های او و پیامبران او و روز آخرت، پس هر آینه گمراه شد، گمراه دور. پس این امر به مسلمانان داده شده و میگه که ایمان آورید به خدا و به پیامبرای از او و به کتاب‌هایی که داده شده بود. منظورش از تورات شریف، زبور شریف و انجیل شریف است. و کسی که به این کتاب‌ها ایمان نداره گمراه شدن. پس به هر مسلمانی امر داده شده که نه تنها به قرآن بلکه به کتاب‌هایی که قبل از قرآن داده شده بود ایمان داشته باشند. این امر اول است. همچنان ما در قرآن سوره 5 آیات 44 و 46 چنین می‌خوانیم: هر آینه ما فرود آوردیم تورات را که در وی هدایت و روشنی است. و آیت 46 درباره آمدن عیسی مسیح صحبت میکنه و در این آیه ما میخوانیم که میگه: و دادیمش انجیل که در وی هدایت و روشنی است. پس وقتی هر دوی دو آیه را میخوانیم میبینیم که قرآن میگه که در تورات هدایت و روشنی است و در انجیل است که هدایت و روشنی است. پس هر کی که به این مکتوب ایمان داره به این هم باید ایمان داشته باشه که در تورات و در انجیل هدایت و روشنی از طرف خود خداوند است. و همچنان وقتی که قرآن سوره 16 آیه 43 را میخوانیم بسیار دقیق گفته شده و بیاین که این آیه را یک جای بخوانیم: و نفرستادیم پیش از تو مگر مردانی را که وی فرستادیم به سوی ایشان، پس سوال کنید از اهل کتاب اگر نمیدانید. پس اینجا بسیار واضح گفته شده و برای مسلمانان گفته شده که اگر سوال دارین درباره چیزایی که ما فرستادیم از اهل کتاب پرسان کنین، برای کسایی پرسان کنین که ما برش تورات و زبور و انجیل روان کردیم، برای کسایی که پیامبران آمده بود و وحی برش روان کردیم از وا پرسان کنین اگر سوال دارین. پس تا به حال ما چند چیز دیدیم. اول، به تمام مسلمانان امر شده که تنها به قرآن نه بلکه به تمام مکتوب الهی، به تورات شریف، زبور شریف و انجیل شریف هم ایمان داشته باشند. دوم، ما دیدیم که در تورات و انجیل روشنی و هدایت است. سوم، ما دیدیم که اگر مسلمانان سوال دارن باید از اهل کتاب پرسان کنن، چون خداوند به ایشان وحی روان کرده بود و مکتوب خدا فرستاده بود. و چهارم چیزی را که میبینیم، اگر کسی کلام خدا را انکار کنه ما در قرآن میخوانیم که غضب خدا به سر از اوست. پس بیاین که سوره 6 آیه 49 را بخوانیم. چنین میفرماید: کسانی که انکار کردند آیات ما را برسد به ایشان عذاب به سبب فاسق بودن ایشان. پس قرآن میگه کسی که انکار میکنه آیات ما را، آیات خداوند مثل تورات شریف، زبور شریف و انجیل شریف، کسی که انکار میکنه کلام خدا را میگه عذاب برش میرسه به خاطر که فاسق هستن. پس هر مسلمان باید به کلام خدا ایمان داشته باشه و انکار نکنه تورات شریفه، زبور شریفه و انجیل شریفه. و در قرآن ما میخوانیم در سوره 5 آیه 32 که نزدیکترین مردم با مسلمانان کیست؟ بیاین که این آیه را یک جای باز بخوانیم. هر آینه یابی نزدیکترین مردمان در دوستی مسلمانان کسانی را که گفتند ما ناصری ایم،
این به سبب آن است که از جنس ایشان هستند دانشمندان و زاهدان گوشه‌نشین و به سبب آن است که ایشان تکبر نمی کنند. پس چرا پیروای عیسی مسیح انجیل شریف قبول دارن؟ آیا نخواندن؟ آیا مردم بدن؟ نه، قرآن میگه پیروای عیسی مسیح از جنس ایشان است دانشمندان، کسایی که میفهمه، کسایی که مطالعه کرده، کسایی که خوانده و ایمان داره. و مردم خراب هستن؟ نه، بلکه زاهدان گوشه‌نشین از جنس ایشان است و همچنان مردم فروتن هستند، تکبر نمی کنند. پس پیروای عیسی مسیح حتی به گفته قرآن کسانی هستند که دانشمند هستند، به انجیل شریف ایمان دارند به خاطر که خواندن. ما کورکورانه به کتاب مقدس ایمان نداریم، بلکه خوانده ایمان داریم. پس به هر مسلمان فرض است که به کلام خداوند ایمان داشته باشند، به تورات شریف، زبور شریف و انجیل شریف ایمان داشته باشند. ایمان چی است؟ ایمان خواندن است، درک کردن یا فهمیدن است و خلاصه عمل کردن به کلام خداوند است. اگر شما میگین به تورات شریف، زبور شریف و انجیل شریف ایمان دارین، پس باید کلام خداوند بخوانین و بفهمین، درک کنین، راستی مطالعه کنین و آخر طبق کلام خداوند زندگی کنین. و من از شما دعوت میکنم که کلام خداوند بخوانین. این امر خود قرآن به هر مسلمان است که تورات شریف، زبور شریف و انجیل شریف بخوانه، برش ایمان داشته باشه، چون در اینا نور و هدایت است.